درود به دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با آموزش بازی اسپکتر دیواید. بازی تقریبا میتونیم بگیم ترکیبی از والورانت و کانتر استرایک 2 و یه مقدار تغییرات داره. دستخوش تغییراتش اینه که شما دو تا شخصیت دارید که اینجا همینجوری میبینیدشون داخل دو تا بدن داخل یک روح، یا مثلا یک روح داخل دو تا بدن. خودشون میتونی شیفت کنید این ور اون ور. برای همین میگم بازیش توسط خود یکی از استریمرهای معروف خود یوتیوبه که اسمش شراود، همه میشناسیدش. بازی تقریبا 3-4 روز از این تایمی که من گذاشتمش رفته و داره لانچ میشه. مشکلی با ما نداره اصلا با کشور ما. بازی بدون هیچ افزونه ای بالا میاره، پینگ فقط یه مقدار داخلش بالا. حالا امیدواریم درست ترش کنن. اول آموزشی که داریم، اول بهتون بگم حمایت کنید، لایک کنید، بریم برای آموزش. اول آموزشی که داریم لابیه. اینجا که بخشیه که خودتون انتخاب میکنید چیه. اینجا یه سری تبلیغات رو ولش کنید. اینجا همون کانترکت هایی که دارید، همون چالش هایی که دارید. استورش که حالا ما باش کاری نداریم. اینجا نوشته مثلا میتونید چه اوتفیت و چه چیزایی بخرید. گرافیکش فعلا خیلی خوبه به نظرم. بتل پاس و کریر فعلا فعال نیستن چون بازی تازه اومده. پلیش هم که همین چیزیه که میبینید. اینجا وپن چند مدل وپن داره. این وپن که با تیم اتک دارید حمله میکنید. SMG، شاتگان، AR، نمیدونم ماشینگان، میل، پیستول و اونجور چیزا. اینجا که نوشته دیفندر وپنایی که شما به عنوان دیفندر میرید. هم مثل کانتر که شما یه سری گانا دارید که بخش سیتی دارنش، یه سری گانا هم دارید که بخش ترور دارنش. اینا همونجوری اتکر و دیفندر. اینجا بخش لاک یا لاکر اوتفیت، مثلا کسیو که دارید باهاش پلی میدید بذارید که مثلا من قرمزش میذارم. فیسش رو میتونید انتخاب کنید که مثلا من اینو میذارم، حالا میتونم اینو بذارم، یه خط و خش یه مقدار بهتره. بعد فکر نکنم برای دوتا داشته باشه، درسته؟ آره برای دوتا هم داره. اوتفیت دوتا رو انتخاب کنیم. فقط من نمیدونم اصلیه کدومه. این یو یعنی این اسپکت آبی مثلا میزمش. مثلا برای خودمون اینو انتخاب میکنیم، برای اسپکتمون مثلا اینو انتخاب میکنیم. چشم و گوش ما. برای موهای خودمون البته هر دوتا خب یکی هم، ولی خب ما باز استفاده میکنیم. خب اینو استفاده میکنیم. براش یه دختر بهش نمیاد تفته صورتش، این بیشتر روش میاد. این هم که چیزی نداره. هیر استایل، استایل صورتشه. اینا همه دخترن. حداقل از انتخاب میکنم دختر شدیدن سفیدی انتخاب کنیم. کاستومایز پسر نداره، ولی مثلا بنر داره. مثلا یه بنر رو میتونیم انتخاب کنیم که قفلن همه. آنلاگ لول دارن. اینا هم یه سری بجن، مشکلی نیست. کروه که حالت بتاشه، من هنوز فعلا ورود نکردم بهش، ولی کلا میتونید یک گروه بسازید و بازی کنید و XP و چیزا بگیرید. اینش تقریبا مثل کال آف دیوتی موبایله و مثلا همون کال آف دیوتی خودمون. این هم یه سری قدرت ها داخل بازی که شخصیتتون داره. مثلا این قدرت که توضیح میده آقا بیشتر گرینید و اونجور چیزا، این قدرتی که بیشتر حالت مثلا دیفنسیو داره، این قدرتی که بیشتر حالت ساپورت و هیلینگ داره. حالا اینا داخل ویدیوی جدا بهتون میگم بعدی. و اینم بیشتر بعد تلپورت کردن و چجوری بهتون بگم، حالت منطقه یابی یا مثلا انمیا رو جاشون رو پیدا کنید، اینجور مثلا قدرتی داره. حالا اینا باید یک ویدیو کاملی دمشون بذارم و بهتون بگم. فعلا که لول تقریبا 7 میخواد. من هنوز یک بازی هم نکردم، فقط میخوام نشون شما بدم و آموزشیشو با هم دیگه بریم. اینجا هم کژوالشه، کاستومشه و این حالت فایرین رنجشه که مثلا بخوام بگم چی جوریه. فقط ما اینا رو که بزنیم بهتون بگیم دقیقا. مثلا حالت اینجا نوشته که استاندارد سشن، هیچ
دخالتی روی رنگ خودتون یا تیمتون نداره. اینجا میگه دخالت داره. اینجا هم یک کاستوم بچی که خودتون میذارید. اینجا هم فایرین رنجی که میرید و کاربارش رو انجام میدید و مثلا تست میکنید. اینا هم یه سری تقریبا فیلتر و چیزاشون هم که هم اول بهتون نشون میده. مثلا میتونید فیلترها رو خودتون انتخاب کنید، ولی من مثلا میذارمش رو آف. لنگویج و ساب تایتل اونجور چیزاشونن که تقریبا میتونید انتخابشون کنید. اینجا بخش جنراله که سنسیویتی موس و یه مقدار بالا پایین و ساپورت و اونجور چیزا رو بهتون میگه. ادزا رو بهتون میگه که بستگی به ریکویل گانتون داره، باید برید و بازی کنید بفهمید. من حتی گانا رو هم توضیح ندادم چون باید برید داخل بازی و کلا بفهمید بازی چجوریه، کدوم گان براتون بهتره، بعد استفادهش کنید. اینو هم که گرافیکه که ما میذاریمش روی فول اسکرین 1080، بعد اپلای سیتینگ. اینجا هم کام فریم ریت و اونجور چیزاشه که 160 کافیه. آره 160 کافیه. وایسنس آر رندر اسکیل 100. تکسچر اونجور چیزا که من اپیکن مشکلی ندارم. DLSS مثلا آن میکنیم، بعد رزولوشنش هم میذاریم روی بالانس. من اونجا کلا اونجا میذارم که FPS فیکس بهم بده. بعد اینجا بخش ایم و اونجور چیزاتون که خودتون میتونید رنگ بهش بدید، مثلا میتونید سفید، سبز، زرد، هر چی بهش بدید. و بازم اینا یه سری تنظیماتن برای ایم که خودتون باید بیاید کاستومایز چینیشون کنید. اینجا مستر ولوم اونجور چیزاشه، مان وایس چنلتونه، مان خود بازیه که مثلا من آوردمش رو 8، موزیکو کم کردم. مان پارتیه، ایمان تیم، ایمان پارتیه. بعد کیبورد چیاتونن که باز با کاستومایز خودتون باید برید و درستشون کنید. استارت هم کلا نشان دهنده یا FPS تونه یا حالا هر چیزی که هست بهتون نشون میده. حالا من مثلا مان جی پی یو تایم و گراف تکس رو میگم بهم نشون بده. بعد فریم ریت تایم مثلا FPS من خود استیم هم داره نمیخواد. مثلا اینجا میگم لاتنسی رو بهم به تکس نشون بده، داخل بازی نشون میده. بعد مثلا میگم پینگ رو بهم به تکس نشون بده، بعد پکام رو به تکس بهم نشون بده. اینو دیگه داخل بازی نشون میده. لوس پک و اونجور چیزا من میگم نشون بده دیگه، مثلا داخل بازی راحت بهتون نشونش میده. حالا یه سری آموزشی هم داره که من اینجا با هم دیگه بریمش. یه سری توضیحات در مورد گانا که باید الان استارت بکنه ها دیگه. حالا بمونیم تا بیارم. اینجا هم فضای کلیش حالا یه مقداری طول بره، 20 ثانیه. خب این پایین حالا بالا الان نگاه پکت و چیزا من آورده. پینگ 140 که 150 خیلی زیاده. پکت 32 عادی داریم، لوز نداریم فعلا. جی پی یو من هم خوبه. لاتنسی رندر هم نداریم. اینجا اگه لاتنسی رندر داشته باشید باید گرافیک بیارید پایین. بی که میاد روی بیلد منو که مثلا اینجا مثلا بخوام بگم آقا چه گانایی میتونیم استفاده کنیم. البته گاناش بهتون بگم که برای دو طرفن، اینو داشته باشید. مثلا اگه اینو انتخاب میکنم، خودم اگه شاتگانو دارم، خب اون آقای عزیزمون نگاه کنید اینجا میاد، این دیگه رایفلش رو داره. پس باید بدونید دقیقا از چی استفاده میکنید. هر دوتا هم یکیه، یعنی هیچ کاری نداره. خب در وهله اول یک گانتونه، شماره 2 پیستولتونه، شماره 3 هم نایفتونه. وی رو که میزنید شما میتونید اون شخصیتی که دوم دارید و انتقال بدید. چجوری؟ من الان این آقا میذارمش اینجا، نگاه میره اونجا. اگه کسی بیاد جلوش یا کسی بهش تیر بزنه یا کسی خیلی نزدیکشه یه وارنینگ بالا براتون میزنه داخل بازی. حالا ما بریم داخل بازی بیشتر نشونتون میدم. این بخشی که اونجوریه موقعی که میذاریدش سریع میاد اینجا ریسپان میشه، ولی مثلا موقعی که میفرستیدش اونجا خیلی آروم، یه مقدار آروم تر میره. اینجور چیزا حواستون باشه. پایین که جونمون 100 نشون داده، حالا ببینم اگه کامل درست نشون بده. نه نداریم. بعد شخصیتمونه که مثلا نشون میده کدومه. اون قابلیت هایی که داریم، مثلا قابلیت مثلا دیفنسیو اینا که حالا بهتون میگم، و قابلیت ایه که مثلا میتونید جون بدید به یاراتون اینجا، حالا اگه جون نداشته باشن. بعد اوورهیت، چه گرم هم میشه. بعدش
F2 رو که میزنید میتونید چنج بکنید چیزایی که دارید. حالا اینجا حالا F2 رو میزنید مثلا قابلیت ها تغییر میکنن. این بخش همون گرینیده که بهتون گفتم، خیلی گرینید خوبی هم هست. خب حالا اینا رو بهتون میگم، اینا مشکلی نیست. بعد چنین جاهایی که خودتون نمیتونید برید میتونید اینجا یارتون رو بفرستید، بعد ایکس بزنید، بعد اینجا دوباره یارتون رو بفرستید که بیاد باهاتون. خب حالا اینجا بخش فایرین رنج که یکی اینجاست، میتونید بزنید دوباره سریع میاد. میتونید اینا رو روش تست کنید. موقعی هم که چیزی میزنید اگه شیفت کنید این کار خودش رو انجام میده. نگاه کنید این هیل خودش رو انجام میده. ما میاد اینو پس داشته باشید همیشه. مثلا اگه اینجا حالا این انداختنیه، اینو میزنی این میره ایور، خودش استان شد. موقعی که استان میشن اونجوری میشن. دیگه شما هم میتونید بزنید و کاربارشون رو انجام بدید. دیگه چی بهتون بگم، اون علامت ها بالا هم که دیگه ولشون کنید، علامت ها بالا زیاد کاری بهتون ندارن. شیفت رو که میگیرید یواش میره، اسپیس هم که حالت عادیش میره. موقع پرش اونجور چیزا هم که مشکلی نداره باهاتون. و موقع هم که چیزی رو میخواد بزنید بعضی اوقات با حواستون باشه برای زدنشون. چندین بار مثلا میتونید بزنید دیگه، حالا بستگی با خودتون داره. البته من چون هیل دارم مشکلی نیست. بعد اونجور جایی که اونجوریه نمیزنه حواستون باشه، جایی که قرمزه. بعد اینجا هم که اف رو میزنیم در رو باز میکنیم. این دیگه یه چیز فایرین رنج که عادی بهتون میگم، فقط قدرتاشون میمونه که اونو ویدیو بعدی بهتون میگم. پس شاد و پیروز باشید. آدیوس.